وقتی که کنار پدر و مادرم بودم اصلا به فکرشون نبودم، بهشون گوش نمیدادم. هر کار دلم میخواست همون کارو میکردم، اذیتشون میکردم، باعث آزار و اذیتشون میشدم. ولی الان که پیششون نیستم خیلی دلم براشون تنگه، خیلی دلم براشون تنگ شده. پدرم امشب باز اومدی تو خوابم، باز مثل هر شب یاد تو افتادم. شاید اکنون بیدار و شاید اکنون خوابی، آسمون پر نور شب تو مهتابی. چی در بهار چی در زمستان من در کنارت بودم. کودکی ما پیش پایت بودم، همیشه مونس یارم پدرم بود. به وقت رنج و غمخوارم پدرم بود. چو پروانه پر و بالم سوخت، ولی شمع شب تارم پدرم بود. طریق زندگی را برایم آموخت، به هر سختی مددگارم پدرم بود. آبروی اهل دل زیر خاک پای مادر است. هرچی که داره این جماعت دعای مادر است. سلامتی پدرم که کوه درده، سلامتی مادر چند بار سرش داد زدید، چند بار دلشو شکوندید. کی جز مادر عاشق واقعی شماست؟ به چند تا آدم‌های بی لیاقت گفتی دوست دارم، ولی یه بار به مادرت نگفتی دوست دارم. سلامتی پدر مادرایی که همیشه از آرزوهاشون میگذرن، به خاطر آرزوی تو رو برآورده کنن. سلامتی مادر، سلامتی پدر مادری که زرنگن، وجودشون قشنگن، قلباشون یه رنگن، آخرش دلم براشون خیلی تنگه. به سلامتی اونایی که هیچ وقت پدر و مادرشون یادشون نمیرن. به سلامتی پسری که داره اعدامش میکنن. ازش پرسید آرزوی آخرت چیست؟ گفت فقط میخوام لبخند پدر و مادرم را ببینم. به سلامتی پسر کوچولویی که یه شب خدا رو توی خواب دید. خدا ازش پرسید آرزویی که تو این دنیا داری چیه؟ بهش گفت شادی و خوشحالی پدر و مادرم، فقط همینو میخوام. و در آخر سلامتی خودم که سندی ندارم، ولی روزگار دلمو خیلی سیاه کرده. تشکر از این که گوش دادید، تشکر از همتون. ولی قدر پدر و مادراتون رو بدونید،